با سلام و درود بینندگان و شنوندگان گرامی، من رضا حسین بر هستم و از لندن از تلویزیون جهانی کلمه با شما صحبت می کنم. امیدوارم که خوب و تندرست باشید در هر کجای جهان که هستید، مخصوصا در این شرایط بسیار حساس که همگی نگرانند برای اینکه نمیدانند فردا چه می شود و سرنوشتشون چه خواهد بود. رژیمی که الان 47-48 سال است که مردم را در شرایط نامطمئنی قرار داده و هیچ وقتی مردم ندانستند که فردا بر سرشون چی میاد. اکنون هم همون شرایط ادامه داره در شرایط بسیار بدتری. و اکنون که جنگ جمهوری اسلامی با امریکا و منطقه و مردم ایران ادامه داره، سرنوشت مردم ایران بیش از زمانهای دیگر نامعلوم هست. قبلا جنگ جمهوری اسلامی فقط با مردم ایران و گاهی با کشورهای منطقه بوده، ولی اکنون در 3 جبهه می جنگه و با قلدری و قدرت تمام هم داره اعمال نفوذ میکنه. علتش هم این هست که بالاخره امریکا در شرایطی قرار گرفت که با جمهوری اسلامی وارد جنگ بشه. این جنگ با واکنش‌های متفاوت روبرو شد. عده‌ای از آن حمایت کردند و عده‌ای با آن مخالفت کردند. برای بررسی این مسائل 2 کارشناس را دعوت کردم، آقایان دکتر همایون مهمنش از سازمان‌های جبهه ملی و آقای محمد مهدوی‌فر، یکی از زندانیان سابق و فعال سیاسی. به هر 2 مهمان گرامی سلام میفرستم و سوال با شما آقای مهمنش شروع میکنم. شما از آغاز این جنگ با این جنگ مخالف بودید و مردم هم کنجکاو بودند که بدانند که شما چرا با این جنگ مخالفید، برای اینکه قدرت مردم عملاً در شکست جمهوری اسلامی به سطح پایین رسیده بود و در آخرین نبردی که کردند 40-50 هزار نفر رو جمهوری اسلامی کشت و بنابراین یک بحران بزرگ پدید آورد. ولی کشورهای دیگر مجبور شدند، امریکا مجبور شد که وارد این جنگ بشه و شما همچنان مخالف ورود جنگ به ایران بودید و میخوام الان بفرمایید که دلیلتون چی هست. از طرف دیگر آقای مهدوی‌فر هم در اینجا حضور دارند. سلام میکنم خدمت ایشون. آقای مهدوی‌فر هم با این جنگ موافق بودند. خواهش میکنم دکتر مهمنش گرامی، در خدمتتون هستیم، بفرمایید. من قبل از همه چیز سلام میکنم خدمت شما، خدمت بینندگان محترم و آقای مهدوی‌فر عزیز. من میدونید که من با جنگ مخالف بودم و هستم، نه الان بلکه 23 سال پیش هنگامی که دولت بوش بر سر کار بود. همون زمان هم یک نوشته‌ای داشتم که در اون ابراز کردم که چرا با جنگ مخالفم. گفتم که جنگ باعث خرابی میشه، باعث کشتار مردم میشه، باعث این میشه که جان مردم ارزش رو از دست بده، ولی باعث سرنگونی رژیم احتمالاً نمیشه و رژیم برعکس در اثر جنگ خودش رو قدرتمند حساب میکنه. و میدونیم که این رژیم جمهوری اسلامی واقعا رژیمیه که مردم، جان مردم، زندگی مردم براش از اهمیتی نداره. چیزی که برای اینا اهمیت داره در قدرت ماندنه. هم این که اینها با یک سری تفکرات ایدئولوژیک بسیار عقب مانده الان به هنوز به این تفکر، به این فکر هستن که فکر میکنن که میتونن برن دنیا رو بگیرن و پرچم نمیدونم اسلام رو در واشنگتن به اصطلاح به اهتزاز در بیارن و غیره و غیره. اصولا جمهوری اسلامی از آغازی که به وجود اومده علیه تمام همسایگان جنوبی ما، به خصوص
شروع کرده به تعرض، به برخورد، به اصطلاح برخوردهای غیر سیاسی و تنش آمیز و این تفکر که با این تفکر که مثلا داره یک مبارزه ضد امپریالیستی یا غیره رو پیش میبره، ولی از در سوی دیگه کمک کرده به اینکه اسرائیل بتونه در اون مدت‌ها تمام پشتیبانی جهانی رو برای خودش جلب کنه و بتونه با تمام قدرت علیه نیروهایی که جمهوری اسلامی بسیج کرده بود مبارزه کنه. بنابراین جنگ که پیش میاد، من معتقد نیستم که فقط این آمریکا و اسرائیل حمله کردن و این غیر قانونی بوده، اما زمین ساز جنگ خود جمهوری اسلامی بوده و این کارهایی که این رژیم میکنه. این رژیم خواهان جنگه. این رژیم براش مسئله زندگی مردم، زندگی عادی مردم بی تفاوت و اینه که ما نباید تو این دامی که این رژیم پهن میکنه بیافتیم. من معتقدم که مبارزاتی که در ایران صورت گرفته همچنان موفق بوده و تونسته بود قدم‌های بزرگی در مسیر حاکمیت مردم برداره و باید ادامه پیدا میکنه. بله، تشکر میکنم جناب مهمنش. خب جناب مهدوی فر، نظر شما چی هست؟ من خودم دیگه توضیحی نمیدم، شما سخنان ایشون رو شنیدید، خواهش میکنم نظر خودتون رو بفرمایید. سلام میکنم به شما، به بینندگان، به مهمان عزیز برنامه. تایید کنید که صدای من رو دارید. صدا خوبه آقای حسین بر؟ صدا رو؟ بله بله، صدا خوب و رساست. تشکر میکنم. بسیار عالی. صداتون قطع شد آقای مهدوی فر. آقای مهدوی فر، صدای شما قطع شد. تا ایشون صدایشون دوباره برگرده من یه توضیحاتی میدم و اونگاه در خدمت ایشون خواهیم بود. این جنگ واکنش‌های مختلفی رو در ایران برانگیخت. عده‌ای منتظر این بودند که امریکا با تمام توان کاری بکنه که جمهوری اسلامی تغییر پیدا بکنه. عده‌ای هم همونطور که آقای مهمنش گفتند مخالف اون بودند، ولی یک چیز رو همگی میخواستند: تغییر جمهوری اسلامی از ضروریات زمانه ماست، چه در ایران، چه در خاورمیانه، چه در سطح جهان. برای اینکه اختلافاتی رو که و مشکلاتی رو که جمهوری اسلامی در سطح جهان ایجاد کرده واقعا بی سابقه است. بی سابقه است که یک کشوری مثل ایران اولا در تمام دنیا هیچ دوستی نداشته باشه، بعداً در یک جنگ بر علیه امریکا همه همسایگان خودش رو بمباران بکنه. این در واقع یک حرکتی است غیر عاقلانه که تمام مردم ایران رو هم با اینا دشمن کرده و کشورهای دیگر رو هم با ایران دشمن کرده و مخصوصاً همسایگان عرب ما رو با ایرانیان و جمهوری اسلامی دشمن کرده. بنابراین یک جنگی است که واقعا هیچ کسی دنبالش نبود. آقای مهدوی فر، امیدوارم که الان صداتون باشه، خواهش میکنم بفرمایید. عذرخواهی میکنم من از برنامه خارج شدم و متشکرم از شما که دوباره این فرصت رو به من دادید. ببینید، ما باید ببینیم که ما به عنوان ملت ایران چی نداریم و به دنبال چی هستیم. یعنی در واقع ما گم شده ما چیه؟ من به شما میگم که اولا ما به عنوان ملت ایران نان نداریم. یعنی برای این که یک ملت بتواند زندگی بکند نیاز به اقتصاد دارد. جمهوری اسلامی اقتصاد ما رو از بین برده است. 1. 2. ما آزادی نداریم. جمهوری اسلامی آزادی رو از ما گرفته. پس ما برای رسیدن به این 2 تا هدف هر تلاشی رو میکنیم. از هر کسی کمک میگیریم، از هر جایی میتونیم کمک بگیریم. اول از اندیشه های هر ایرانی کمک میگیریم، از امکانات هر ایرانی کمک میگیریم. هر ایرانی که ابتکاری داشته باشه، هر ایرانی که دلسوزی داشته باشه، تجربه‌ای داشته باشه، تجربهشو میاره میذاره وسط.
بعضی ها ممکنه امکانات مالی داشته باشن، امکانات پولی داشته باشن، ممکنه هر کسی یک استعدادی داره، استعداد رو میاره میذاره وسط و ما از امکانات خارجی هم استفاده میکنیم. یعنی این برای ما قابل قبوله که ما از امکان اسرائیل استفاده بکنیم، از خود اسرائیل استفاده بکنیم، ما از نتانیاهو بخوایم برای نجات ایران استفاده بکنیم هیچ اشکالی نداره، از ترامپ بخوایم استفاده بکنیم، از کشورهای آفریقایی استفاده بکنیم، از ژاپن استفاده بکنیم. هر کس که بتواند دست ما رو بگیرد در این راهی که ما نیاز به کمک داریم، ولو برای اینکه کمکش به قصد در واقع طمع پول باشه، به قصد طمع نفت ما باشه، هیچ اشکال نداره. ما نفتمون رو باید به دنیا بفروشیم. از الان میتونیم قولشو بدیم به آقای نتانیاهو، میتونیم قولشو بدیم به آقای ترامپ. نفتی که جمهوری اسلامی از ما ضایع میکنه، نفتی که جمهوری اسلامی به نصف قیمت به چین میفروشه، پولشو میره مهمات میخره، موشک میخره و موشک رو در جایی استفاده میکنه که خواست ما ایرانی ها نیست. این نفت مال خود ما ایرانی هاست. ما دلمون میخواد این نفت رو به نتانیاهو بفروشیم، دلمون میخواد به ترامپ بفروشیم. جمهوری اسلامی میاد 50% تخفیف میده، ما دلمون میخواد 5% تخفیف بدیم و تخفیف رو هم خود ما ملت معین میکنیم. ما برای نجات خودمون از هر امکانی که در هر کجای دنیا وجود داشته باشه بهره میبریم. ما برای این که به نان برسیم، ملت ما به اقتصاد برسه، ما برای این که به آزادی برسیم، اگر موشک نتانیاهو، بمب نتانیاهو بتونه به ما قول بده که دقیقاً وسط بیت رهبری فرود میاد، اگر بمب نتانیاهو بتونه به ما قول بده که دقیقاً وسط یگان ویژه فرود میاد، یگان ویژه یعنی دقیقاً اون گروهی که میان در 18 و 19 دی ماه و در 96 و 98 میان مردم رو به رگبار میبندن، ما هر کجا که بمب و موشکش مال ترامپ باشه، مال نتانیاهو باشه، مال موزامبیک باشه، مال عراق باشه، مال پاکستان باشه، مال آذربایجان شوروی باشه، مال هر کجا، از هر امکاناتی در هر کجا استفاده میکنیم برای اینکه جمهوری اسلامی رو از میان برداریم و شکوفا بشیم و اقتصادمون رونق بگیره و مردم به آزادی برسن و انتخابات واقعی برگزار بشه. و حضورتون عرض کنم این از این نکته. ببینید پیمانهای نظامی، پیمانهای اقتصادی در دنیا مبناش بر منافع خود ملت هاست. یعنی موقعی که 20 تا کشور میرن با هم یک پیمان نظامی امضا میکنن، معنیش این نیست که مثلا فرض کنید که ترکیه با آمریکا پیمان نظامی در یک پیمان نظامی مشارکت دارن، معنیش اینه که آمریکا اومده برای ترکیه داره دلسوزی میکنه و ترکیه هم برای آمریکا دلسوزی میکنه. یعنی ترکیه برای منافع آمریکا بجنگه، آمریکا بیاد برای منافع ترکیه بجنگه. ابداً چنین چیزی نیست. آمریکای ترامپ همین الان هر کاری میکنه داره برای منافع خودش این کار رو انجام میده و درستش هم همینه، چون ترامپ از ما که نمیخواد رأی بگیره برای رئیس جمهور شدن، باید از مردم آمریکا رأی گرفته و باید به مردم آمریکا پاسخگو باشد. پس بنابراین ترامپ باید جانب منافع آمریکا رو بگیرد و ما که یک ایرانی هستیم باید جانب منافع ایران رو بگیریم. ما اصلا انتظار نداریم که نتانیاهو برای ما دموکراسی بیاره یا بخواد برای منافع ما در اسرائیل کوشش بکنه. نتانیاهو در همون جایی که نشسته برای منافع اسرائیل کوشش بکنند، ترامپ هم برای منافع آمریکا کوشش بکنند و در جایی که ما دشمن مشترک داریم، یعنی دشمن مشترک ما جمهوری اسلامی هست، ما از همینجا با آقای ترامپ و با آقای نتانیاهو هم پیمان میشویم. نصف راه رو با هم رفتیم، بیش از نصف، یعنی 2/3 راه رو رفتیم. 2 تا جنگ انجام دادیم. در این 2 تا جنگ 2/3 نیروهای زبده جمهوری اسلامی رو از میان برداشتیم، 1/3 دیگهش مونده. معنیش اینه که ما یه جنگ دیگه هم نیاز داریم و اون جنگ دیگه هم امیدوارم که همین روزا شروع بشه و بقایای جمهوری اسلامی رو، یعنی یک صبح از خواب بیدار بشیم ببینیم که هم قالیباف رو زده، هم پزشکیان رو زده، هم اژه‌ای رو زده. همین اژه‌ای که جوانان ما رو حکم اعدام همین الان براشون صادر میکنه، اژه‌ای جا مونده، از 2 تا جنگ اول جا مونده. حتما باید در جنگ بعدی، من از همینجا از آقای نتانیاهوی عزیز، از آقای ترامپ عزیز میخواهم که در جنگ بعدی، همینطور که یک روز صبح پا شدیم و دیدیم خامنه‌ای رو به هلاکت رسونده، در جنگ بعدی
به محض اینکه صبح پا میشیم از خواب و کانال‌های تلگرامی رو مرور میکنیم ببینیم که جناب آقای نتانیاهوی عزیز هم اژه‌ای رو زده، هم پزشکیان رو زده و هم قالیباف رو زده. این راه ادامه دارد تا سرنگونی جمهوری اسلامی، این راه ادامه دارد تا اینکه ما جمهوری اسلامی رو از میان برداریم. و نکته دیگه این که دوست عزیزمون آقای همایون مهمنش گفتن که فعالیت‌های مردم نتیجه داده. قطعا نتیجه داده. فعالیت‌های مردم، فعالیت‌های اپوزیسیون، خود تلاش‌های خود شما آقای مهمنش، حزب شما، سازمان شما، ما اینها رو نادیده نمیگیریم. ما تظاهرات بازنشستگان رو، معلمین رو، کارگران رو و تمام کسانی که به هر نحو، نویسندگان رو، شاعران رو و هر کس که هنرمندان رو، هر کس که به هر طریقی تونسته یک قدم برای آگاهی ایران برداره، برای آگاهی مردم برداره، ما قدردانش هستیم و این راه ادامه داره و اینا مکمل هم دیگه هستن و باید هم ادامه داشته باشه. هم ما بمب نتانیاهو رو به کار خواهیم گرفت، هم شعر و شاعری رو به کار خواهیم گرفت، هم تلاش‌های جامعه مدنی رو به کار خواهیم گرفت. ما به همه نیاز داریم. هیچ کس نباید مدعی باشه هیچ کس صاحب ایران نیست. همه ما ایرانی هستیم، همه ما برای آبادانی ایران، برای فردای ایران به ما نیاز داره و از الان اعلام میکنیم که شیشتونگ ایران از هیچ کس نیست. ایران ملک مشاع، مال بلوچستان، مال کردستان، مال ترکمن صحراست، مال من آران و میدگلیه، مال آقای حسین بره. فردا برمیگردیم ایران خودمون و ایرانمون رو بازسازی میکنیم، خرابی ها رو بازسازی میکنیم با کمک ترامپ، به کمک نتانیاهو و به کمک آقای حسین بر. من تمام متشکرم. بله تشکر میکنم. خب جناب مهدوی فر، جمهوری اسلامی برای بقای خودش از تمام شیعیان جهان کمک خواسته و افغانها را هم دیدیم هزار وارد ایران شدند و گفتند که هر کسی وارد ایران بشه یک زن ایرانی رو صیغه بکنه به اون پاسپورت میدیم و اجازه اقامت در ایران. همینطور از هشت شعبی تا دیگران الان همه اینها در ایران حضور دارند به منظور جمهوری اسلامی. اینا رو آورده به منظور دفاع از خودش، نه به منظور ساختن ایران. در این صورت که خود جمهوری اسلامی از همه نیروهایی که هر کجا تصور کرده برای دفاع خودش آورده، آیا مردم ایران حق ندارند که به همون صورت از کشورهای دیگر کمک بخواند برای نجات خودشون؟ قطعا همینطوره. ببینید در جایی که جمهوری اسلامی ببخشید سوال از آقای مهمنشه. تشکر. بله ببینید جریان صحبت آقای مهدوی فر منو یاد اون کسی میندازه که میگفتش که من میخوام با دختر شاه ازدواج کنم، مسئله اون موافقت اون مطرح نیست، من نصف کار تمومه چون من میخوام. و متاسفانه اینجا ما با یه واقعیاتی روبرو هستیم که آقای مهدوی فر اینها رو در نظر نمیگیرن. آقای ترامپ بارها نشون داده، همین داره تمام مدت نشون میده که مسئله ایران نیست، مسئله آزادی ایران نیست که بیاد به شما کمک کنه یا به ما کمک کنه و بخواد ایران رو نجات بده. مسئلهش اینه که اون حرفهایی که زده، اون کارهایی که کرده و اینها رو بتونه توجیه کنه و در مقابل مردم آمریکا بتونه بگی که مثلا ما پیروز شدیم و غیره. مسئله آقای نتانیاهو هم به هیچ وجه مردم ایران و کمک به مردم ایران نیست، اون منافع کشور خودشه. اونم تازه منافع خود اسرائیل هم حرفه که آیا منافع اسرائیل واقعا اینه که بیان 60,000 فلسطینی رو قتل عام کنن، بکشن با بمب و اینها، و این هم مورد سواله. ولی خب بگیم که حالا ایشون برای مثلا منافع مردم اسرائیل داره مبارزه میکنه. به هیچ وجه این چنین افرادی که یعنی چنین سیاست هایی که به اصطلاح خودمحور هستن و دنبال منافع خودشون هستن در پی آزادی مردم ایران نیستن.
حالا یه زمانی ممکنه ولی مثلا با آقای جمهوری دکتر اسلامی مهمنش شما ببینید اگر اسرائیل از فلسطینی ها میکشه، برای اینکه اونا از قدیم و ندید با هم درگیر بودند، ولی جمهوری اسلامی از خود مردم ایران 40-50 هزار نفر کشته. اون مردم ایران که دشمنان رژیم نیستند اگر رژیم از اونها نکشه. شما رژیم جمهوری اسلامی رژیم جنایتکاره، یعنی این حرفی نیست. منتها به معنای این نیستش که اسرائیل اومده به خاطر اینکه 40,000 نفر کشته شدن اومده به ایران حمله کرده. اسرائیل به ایران حمله کرده چون خودش رو از طرف جمهوری اسلامی مورد حمله قرار میبینه، مورد اصلاح این زمین سازی که جمهوری اسلامی کرده بخواد باش جنگ کنه. ولی این به معنای این نیستش که در جهت، ببینید فرمون دست یکی دیگه است، فرمون دست شما نیست که استفاده کنین از اونها برای مقاصد خودتون، فرمون دست اوناست و اونا هر کاری که میخوان برای مقاصد خودشون میکنن و این مقاصد با مقاصد مردم ایران یکی نیست. مثلا وقتی که میان ثروت‌های اسلام منابع مختلف ایران رو میزنن، وقتی که 1700 نفر غیر نظامی کشته میشه، وقتی که جزوش 254 تا کودک بودن، وقتی که 100,000 واحد مسکونی داغون میشه، وقتی که 23,500 واحد تجاری نابود میشه این و بهشون حمله میشه، وقتی که به اصطلاح 490 مدرسه حمله میشه و مورد حمله قرار میگیرن، 339 مرکز درمانی داغون میشن در کشور، اینها منافع مردم ایران، اینها خاص به اصطلاح اموال و چی میگن ثروت ملی ایرانی هاست و به هیچ وجه با منافع اسرائیل و غیره در ارتباط نیست. بنابراین جنگ شر مطلقه و اینکه بیاد الان شما دیدین اومدن حتی همونجوری که آقای مهدوی فر گفتن حتی زدن موشک زدن به بیت رهبری، اونم کشتن و غیره، ولی مسئله حل نشد. شما باید توجه کنید که با جنگ با بمب انداختن خارجی ها به کشور مسئله حکومت جمهوری اسلامی حل نمیشه. این رو باید مردم ایران خودشون با دست خودشون انجام بدن. انتظار این که ما مردم ایران همه مردم ایران منتظر بمونن که آمریکا و اسرائیل بیان با بمب انداختن مملکت رو نجات بدن واقعا یه تصور ساده لوحانه است. خود آقای ترامپ هم گفت که این کسانی که میخوان از ما که بیان مملکتشون رو با بمب به اصطلاح بهش حمله کنیم، اینا آدمای حضرت میخوام گفت بر اسم بعدی گفت اسم احمقن، آدمای احمقی هستن. و این واقعیت اینه که این تصور که آمریکا و اسرائیل میان و با بمب انداختن و داغون کردن کشور ایران میتونن مملکت ما رو نجات بدن، این یک تصور اشتباه بودی که الان نشون داده خودشون. من نمیدونم هنوزم که هنوز من تصور داشتم که این دوستانی که طرفدار جنگ بودن یواش یواش متوجه شده باشن که این واقعیت نداره که به این ترتیب میتونن جمهوری اسلامی رو عوض کنن. هنوزم که هنوزه این دوستان باز دوباره تاکید دنبال این نوع مسائل هستن و این اشتباهه. یک اشتباهه. ببینید دوستان، یک تفکری هست که میگن مملکت هرچی بیشتر داغون بشه بیشتر بعداً آزاد میشه. این اشتباهه، این تفکر اشتباهه. ما مملکتمون رو باید سعی کنیم که حفظ کنیم، داغون نشه، ضمن این که مبارزه کنیم برای اینکه جمهوری اسلامی هر چه زودتر بره. من کاملا میفهمم هموطنانمون رو. هموطنان ما مستعسلن، زندگی ندارن، نون ندارن، جای خواب ندارن، خونه ندارن، مسکن ندارن، همه اینا هست.
چاره این نیست که بیان سر ما بمب بریزن. چارهش اینه که مبارزه کنیم، مبارزه مدنی کنیم، مبارزه کنیم با این جمهوری اسلامی و این جمهوری اسلامی رو بتونیم کنار بذاریم. این به امید دیگران مردم رو امیدوار کردن که اونم امید واهی، این یک اشتباه بزرگ سیاسیه، از عاملیت مردم میکاه. مردم میشنن خونهشون میگن خب ما دیگه کاری نیستیم، آمریکا و اسرائیل بیان بزنن و داغون کنن و بره و ما رو نجات بدن. همین چیزی هم که واقعا میبینیم الان مبارزات مردم یه مقداری فروکش کرده. بنابراین این تصور که آمریکا و اسرائیل، اونم این دوتا کشور که توی جهان واقعا کارایی کردن که خلاف تمام قوانین بین‌المللی بوده و جنایت هایی کرده اسرائیل که نشون داده چه وضعیتی داره با مردم جهان. اون همسایه های خودش رو، فلسطینی ها رو باشون این رفتار میکنه. وای به حال کشور مثل جمهوری اسلامی ایران. و تو این جنگ هم نشون داد که اصلا مسئلهش مردم ایران نیستن. وقتی به درمانگاه ها حمله میکنه یعنی چی؟ یعنی درمانگاه هایی که مردم میرن برای اینکه به اصطلاح شفا پیدا بکنن، اونا رو داغون میکنه. اینا هیچ کدوم در جهت منافع مردم ایران نیست و به نظر من یک تصور کودکانه است که ما فکر بکنیم حالا آمریکا و اسرائیل میان با بمب مملکت ما رو نجات. تشکر میکنم. خب آقای مهدوی فر، سخنان آقای همایون مهمنش رو شنیدید. شما فکر میکنید که واقعا ترامپ و نتانیاهو میخواستند که جمهوری اسلامی رو بردارند، سرنگون بکنند و به این وسیله به مردم ایران کمک بکنند، ایران رو نجات بدن، کشور رو نجات بدن، یا میخواستند که هدفهای دیگری رو دنبال بکنند؟ همونطور که آغاز شروع کردند به بمباران بسیاری از مناطق نظامی، ولی سیاستمداران رو نگه داشتند و بعداً هم معلوم شد که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی با وانس معاون رئیس جمهوری امریکا تماس داشتند و الان وانس همون صحبتایی رو تکرار میکنه که قبلا دیگران تکرار میکردن و اون change of behavior هست، یعنی رفتارتون رو عوض بکنید. دیگه از تغییر رژیم گذشتن، رسیدن به تغییر رفتار. آقای مهدوی فر آقای بهمنش بود یا از من؟ نه از شما بود آقای، از شما بود آقای، از شما بود آقای مهدوی فر. ببینید من خدمت ضمن اینی که من توجه دارم به سوالاتی که شما فرمودید، از آقای مهمنش میپرسم اگر که این مبارزات جامعه مدنی ما برای آزادی چون با این سرعتی که داره احیانا مثلا فرض میکنیم که 200 سال یا 500 سال دیگه هم طول کشید اشکالی نداره، یعنی اگر زمان ببره طوری نیست. چون میدونی که جامعه مدنی، مبارزات مدنی زمان میبره. جنگ اینجوری نیست. جنگ ممکنه که مثلا تو سوریه با جنگ بشار اسد ظرف 2-3 هفته کنار رفت، عراق 2 هفته 3 هفته کارش تمام شد، صدام حسین. ولی جامعه مدنی یه وقت 1000 سال طول میکشه. اگر ما برای برداشتن جمهوری اسلامی با جامعه مدنی 1000 سال زمان، نه 100 سال زمان لازم داشته باشیم، اشکالی نداره به نظر شما؟ یعنی که مثلا شما 50 سال مبارزه کردی و 50 سال دیگه هم شما مبارزه بکنی، یه 50 سال دیگه هم نواهای شما مبارزه بکنن، طوری نیست؟ یعنی اینقدر زمان ببره اشکال نداره. این یک نکته. دو اینکه فرمودید که ما خود مردم باید کار رو تمام بکنیم. ما چجوری کار رو تمام بکنیم؟ بریم تظاهرات بکنیم، بریم بگیم حقوق ما رو ندادی، بریم بگیم که انتخابات چرا اینجوریه، یا بریم اسلحه برداریم مبارزه بکنیم؟ مثلا مثل اون آبدارچی که رفت 2 تا قاضی ها رو کشت. اگر این کارو بکنیم آیا خوبه؟ ما بریم قضات رو پیدا کنیم، قضات جنایتکار رو مثل کاری که جیش العدل انجام میده، مثل کاری که بعضی از احزاب کردی انجام میدن، مثل کاری که مثلا مجاهدین خلق در کشتن لاجوردی انجام دادن. اگر ما به این نحو
اینا رو با گلوله از بین ببریم، آیا بازم این کارم کار بدیه؟ نکنیم این کار رو، فقط شعار بدیم و چیکار بکنیم؟ یعنی یه راهی باید جلوی ما بذاری دیگه، بریم تو خونه بنشینیم یا از خونه بیاییم بیرون. خب چیکار؟ بخوابیم یا بیستیم یا بنشینیم؟ بالاخره که باید یه راهی جلوی پای ما قرار بدی. خب من راهیشو گفتم. من گفتم 2 مرحله تعداد 100 تا از نیروهای زبده جمهوری اسلامی رو با کمک نتانیاهو کشتیم. یه تعدادش دیگهش مونده، الان اجهی و چند تای دیگه مونده. اینا رو تصمیم داریم تو مرحله بعد از میان برداریم. همه این کارهایی که من میگم 10 روز 15 روز 20 روز بیشتر شاید زمان نبره، اصلا 2 ماه زمان ببره، اصلا 6 ماه زمان ببره. ولی اگر ما به روش شما عمل بکنیم ممکنه که 100 سال دیگه، 50 سال دیگه، 80 سال دیگه هم بخوایم از طریق جامعه مدنی. من جامعه مدنی رو رد نمی کنم، جامعه مدنی مسیریه برای گسترش آگاهی، ولی ما همه ابزارها رو لازم داریم. جمهوری اسلامی زبان شعر و نویسنده و اینا رو نمیفهمه. جمهوری اسلامی نویسنده ها رو بازداشت میکنه، منع قانونی براشون درست میکنه، پرونده سازی میکنه جمهوری اسلامی براشون و با اینا وارد گفتگو نمیشه. اصولا میگه من زبان توی استاد دانشگاه رو نمیفهمم و تو شعر گفتی من شعر تو رو نمیفهمم، تو آدم فرهنگی هستی من فرهنگ تو رو نمیفهمم. جمهوری اسلامی چی میفهمه؟ چه زبانی بلده؟ ما با چه زبانی با جمهوری اسلامی حرف بزنیم که جمهوری اسلامی بیاد پای میز مذاکره و گفتگو بکنه؟ راهش موشکه آقای مهمنش. خب جمهوری اسلامی فقط زبان گلوله رو میفهمه. کسی که میاد به انسانهای بیگناه، به انسانهای بیدفاع با دوشکا حمله میکنه تو خیابون، به پسر بچه های در 15-20 ساله حمله میکنه، بعد همینو میبردشون زخمی مجروح، بازداشتشون میکنه، باز دوباره شکنجهشون میکنه، بعد از بازداشت دوباره رهاشون نمیکنه، خانواده رو ازشون جریمه میگیره، پول میگیره و باز به وعدش عمل نمیکنه. جوان ما رو دیوانه میکنه، جوان ما خودکشی میکنه. همین 2-3 روز پیش جوانی که آزاد شده، جوان 19-20 ساله از شهرستان گلاباد، مادرش گفت اگر من 10 دقیقه دیرتر بهش رسیده بودم این داشت خودش حلق‌آویز میکرد. این همین جوانیه که بردن شکنجهش کردن و الان میترسه. همه که یک سال نیستن که، جوانی که رفته حقش رو بگیره و بهش حمله شده و شکنجه شده، چند نفر ریختن سرش، این فقط زبان گلوله رو میفهمه. جناب آقای بهمنش، ما هرچی هم بیایم اینجا با آقای حسین باشو و مصاحبه بکنیم، جمهوری اسلامی به ریش ما میخنده. زمانی جمهوری اسلامی ما رو جدی میگیره که از این برنامه با آقای نتانیاهو تماس بگیریم. چه جوری؟ اینجوری که من دارم حرف میزنم میگم آقای نتانیاهو 2 مرحله ما رو کمک کردی، دست درد نکنه، یه مرحله دیگه هم مونده و ما انتظار داریم که بقایای جمهوری اسلامی رو یه جوری بزنیم که از هر کدوم یه انگشت بمونه. بعداً اگر خواستیم تشییع جنازه بکنیم یه دونه انگشتاشو براشون تشییع میکنیم. ما با زبان زور میخوایم با جمهوری اسلامی حرف بزنیم. البته که زبان قلم هم باید باشد، زبان قلم، زبان بیان، اینا زبان آگاهیه، اونم باید باشه. همه گزینه‌ها باید روی میز باشه. علیه جمهوری اسلامی تمام گزینه‌ها باید روی میز باشد. اون فرهنگی باید کار فرهنگی بکنه، ما باید مصاحبه بکنیم. اونی که میتونه عملیات مسلحانه انجام بده باید عملیات مسلحانه انجام بده. اونی که میتونه یه گارد ویژه رو نابود بکنه، اونی که میتونه پادگان سپاه رو تسخیر بکنه، اونی که میتونه هر کاری میتونه انجام بده. خمینی میگفت که برای حفظ نظام ما هر کاری باید بکنیم. من الان میگم که برای این که جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنیم ما باید از همه امکاناتمون استفاده بکنیم. اینی که شما گفتید که نتانیاهو برای منافع اسرائیل تلاش میکنه، من به شما میگویم که اگر نتانیاهو در اونجا، یعنی در تل‌آویو بنشینه و اعلام بکنه که من میخوام برای منافع مردم ایران کار بکنم، من بلافاصله میگم این آدم کمعقله، این باید بره تیمارستان بخوابه. اینی که رفته نخست وزیر اسرائیل شده و از اسرائیل میگه من میخوام برای منافع ایران کار بکنم، این دیوانه است. نتانیاهوی عاقل نتانیاهوییه که برای منافع اسرائیل کار بکنه و ما ایرانی عاقل ایرانی هستیم که برای سرکوب جمهوری اسلامی بریم از امکانات نتانیاهو استفاده بکنیم. چرا؟ چون بهش بگیم که خب مگه همین جمهوری اسلامی نیست که به سرتون موشک میزنه؟ همین جمهوری اسلامی هم بچه های ما رو آزار میده، همین جمهوری اسلامی هم جوانای ما رو اعدام میکنه.
ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میایم عملیات تو خب رو تایید میکنیم. آقای مهدوی فر ببخشید سخنتون قطع میکنم. اولویت و مردم ایران به چی بدن؟ آیا مبارزاتی که خودشون میتونند انجام بدن، علی رغم این که ممکنه که جمهوری اسلامی 40,000 نفر رو در 2 شب کشته، ممکنه 100,000 نفر دیگر رو هم در 5 شب بکشه، و یا اینکه انتظار داشته باشه که کشورهای دیگر به هر دلیلی جمهوری اسلامی رو تغییر بدن، یا به طور کلی یک راه حل دیگر جهانی باشه؟ به هر حال جمهوری اسلامی اونچه مسلمه نه برای ایرانیان قابل قبوله، نه برای اسرائیل، نه برای کشورهای خاورمیانه. مجموعه ای از اینها آیا میتونند یک راه حل برای تغییر جمهوری اسلامی تشکیل بدن؟ ببینید جمهوری اسلامی هرگز نمیتواند تو 48 ساعت 50,000 نفر آدم رو بکشه و هرگز هم نخواهد توانست. اگر هم در یک مرحله این کار رو انجام داد، علتش اینه که آقای پهلوی و ایران اینترنشنال بهش کمک کردن. یعنی اگر کمک پهلوی، همکاری آقای پهلوی و ایران اینترنشنال با جمهوری اسلامی نمی بود، به نظر من و اجازه میداد که مردم خودشون تصمیم بگیرن و در واقع با اطلاعات غلط اگر فریب نمیخوردن، اگر ایران اینترنشنال افکار عمومی رو فریب نمیداد، اگر به بهانه این که در جایی که اینترنت قطع شده و صدای همه ما قطع شده و صدای ایران اینترنشنال فقط در همه خونه ها به گوش میرسه، اگر ایران اینترنشنال به دروغ از زبان اعلام نمیکرد که نیروهای سرکوب تضعیف شدن و اعلام نمیکرد که من 150,000 نیروی ریزشی دارم، در حالی که 150 نفرشون هم نداشت، نه 150 نفر، 50 نفرشون هم نداشت، بلکه یک نفر ریزشی هم نداشت که بهش کمک بکنه. و این یک دروغ ساختگی بود. اگر چنین چیزی نمی بود و این یک استثناء بود و این استثناء دیگه نباید تکرار بشه. یک بار مردم فریب آقای پهلوی رو خوردن، یک بار فریب ولی آقای مهدوی فر، بالاخره مردم ایران فکر نمی کنید که اگر برند دنبال تظاهرات مجددی، در هر حال اون گذشته، ولی اگر برند دنبال تظاهرات و مبارزات مدنی، مجددا هم جمهوری اسلامی اونا رو سرکوب نمیکنه؟ چرا همینطوره؟ ببینید آقای حسین بور، ما تو جبهه هم که بودیم، یک واحد یا یک گردان هر لشکری داشت به اسم گردان اطلاعات. خب گردان اطلاعات موقعی که ما می‌خواستیم عملیات بکنیم، میره نیروهاش وضعیت دشمن رو ارزیابی میکنه. اگر که اطلاعات بیاد به ما بگه توی در واقع بازرسی هایی که انجام میده، بازرسی های شبانه‌ای که انجام میده، بیاد به ما بگه که اینجا مثلا 5 تا سنگر دوشکا داره، اینجا تیربارها در این قسمت منتظر ما هستن، خب ما از این ناحیه عمل نمی کنیم. خب یعنی یک عقل درست به ما میگه که ما از جای ضربه بزنیم که خودمون ضربه نخوریم. ما که جون بچه‌هامون رو از سر راه نیاوردیم که برن مثلا 1000 تا جمهوری اسلامی اینا رو درو بکنه. و باید که اینجور وقتا در واقع کسانی که این توانایی رو ندارن، کسانی که این اندیشه رو ندارن، بی خود و بی جهت جون مردم رو به خطر نیندازن. ما یه وقتی باید فراخوان بدیم که نتیجه بگیریم. اگر که یک فراخوان به ما در یک خیابون نتیجه نمیده و جون ما رو به خطر میاندازد، ما باید برگردیم بریم تو خونه. یعنی ببینید کار در واقع ما به عنوان مردم ایران یه وقت لازمه که سکوت کنیم، یه وقت لازمه که توی خیابون نریم، یه وقت لازمه که برگردیم بیایم تو خونه هامون، یه وقت لازمه اگر به ما خبر دادن که اینجا نیروی سرکوب وجود نداره، نیروی سرکوب از اینجا رفتن، بلافاصله بیایم همون قسمت رو تصاحب بکنیم. و ضمن اینی که فقط این نیست که ما بریم تو خیابون شعار بدیم. یک در واقع فعالیت در فضای مجازی، گفتگو، مصاحبه، اعتراض، شعار نویسی به در و دیوار، و هر کسی میتونه تلاش بکنه. همه وظیفهشون یکسان نیست. الان ما جوانان رشید شجاعی داریم که تو زندان ها هستن و اینا دارن تو زندان هم مقاومت میکنن. کاری که حداقل ما میتونیم انجام بدیم اینی که اینها رو حمایت مالی بکنیم، خانواده ها بهشون اطمینان بدیم. اگر شما در زندان هستید، خانواده های شما از نظر مالی تأمین میشن. ما به طرق مختلف میتونیم به این خانواده ها کمک بکنیم.
هر کسی به یه طریقی میتواند. همه مسلح نیستن، همه امکانات نتانیاهو رو ندارن، همه مثل اون آبدارچی مسلح نیستن. هر کسی به هر طریقی که میتواند. متشکرم. تشکر میکنم. خب جناب مهدوی فرض میکنیم که الان که این جنگ عملا تمام شده، دیگه امریکا هم دخالت نظامی به نظر نمیرسه که بکنه، اسرائیل هم که اصلا مدتی است که خاموشه و مسئولیت به این وسیله افتاده بر سر مردم ایران که این رژیم رو تغییر بدن. فکر نمی کنید که اگر جمهوری اسلامی تونست در 2 شب به هر دلیلی 40-50 هزار نفر رو بکشه، باز هم اگر مردم ایران بیاند وارد خیابان ها بشند یا هر گونه مبارزه مدنی دیگری که منجر بشود که موجودیت جمهوری اسلامی به خطر بیفته، اونها همچنان وارد صحنه میشن و عده زیادی رو میکشند. اون دفعه 40-50 هزار نفر کشتند و هیچ خبری نشد. تمام رسانه ها هم سکوت کردند. الان خود مردم ایران هم کم کم اونها رو دارن فراموش میکنند. در آن صورت جمهوری اسلامی الان دیگه شده قدرت بزرگ منطقه، همه کشورها هم ازش میترسند، امریکا هم دیگه کاری نمیکنه، اسرائیل هم کاری نمیکنه. در آن صورت مردم ایران واقعا هر حرکتی بکنن مورد شدیدترین سرکوب ها قرار نمیگیرن. طبیعیه که جمهوری اسلامی یک رژیمیه که از آغاز کشتن و کشتار مردم پرداخته و هنوز هم داره ادامه میده و این رو به خصوص در مواقعی که احساس ضعف میکنه شدت میبخشه و کوشش میکنه که با مردم مقابله کنه. اما آقای مهدوی فر میگن که اگر که ما مسئله حمله آمریکا و اسرائیل نباشه ما تا 200 سال دیگه، و ایشون توجه نمیکنن به این واقعیت که آقا این آمریکا الان اومده ساخته با این حکومت داره میسازه، شما بی خودی منتظر ایشون هستین. این تصور که این میاد برای شما بمب میندازه جمهوری اسلامی رو سرنگون میکنه، این تصور اشتباهیه دوست عزیز. همینجور نتانیاهو و دیگران مسائلی که دارن میخوان مسائل خودشون رو حل کنن، نه مسائل مردم ایران رو. اینها از مردم ایران انتظار داشتن وقتی اونا بمب میندازن، وسط بمب انداختن مردم ایران برن تو خیابون تظاهرات کنن. شما آخه اینو توجه نمیکنید این واقعیات رو. اینا همه رو میذارین کنار، میگین من دوست دارم که اینا بیان حمله کنن. خب بله دوست دارم بیان حمله کنن حکومت. خیلی این آرزو، این یک تصور واقعی با واقعیات نمیخونه. شما واقعیات رو ببینین، شرایط رو ببینین، این کارهای جمهوری اسلامی رو ببینین، بقیه رو ببینین و این کمکی که نکرده هیچی جمهوری اسلامی رو خطرناکتر و به قول شما از دید خودش قدرتمندتر و فلان و اینا کرده و اونای دیگه هم ازش میترسن. بنابراین این مسئله جنگ و این حمله نظامی برای مردم ایران نتیجه نداشته. شما این واقعیات رو باید در نظر بگیرید. این که من فکر میکنم ممکنه که بیاد این حکومت رو بندازه بنابراین بیاد هرچی بمب داره بریزه سر ما، این یک تصور اشتباهیه، این یک خیاله، یک چی میشه واقعا گفت، این درست نیست. آقای دکتر مهمنش، در اینجا این سوال پیش میاد که اگر جمهوری اسلامی الان که میدونید اعدام ها رو خیلی بالا برده و بسیاری از جاها که اعدام ها اصلا اعلام نمیشه، مثل بلوچستان اعدام ها فوق العاده زیاده، هر روز تعدادی کشته میشن، تعدادی هم اعدام میشن و هیچ جا هم اعلام نمیشه. حالا با این توجه که جمهوری اسلامی خیلی وحشی شده، ترس هم برش داشته، در آن صورت واقعا فکر میکنید که مردم ایران مجددا توانی خواهند داشت که به هر صورتی این جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنند یا تغییر بکنند؟ و این مبارزات مدنی هم اگر بگیم اینا چه مبارزاتی است که میتونه یک رژیم بسیار خونخوار رو تغییر بده؟
مبارزات مدنی تا حالا انجام گرفته، صورت گرفته. شما این رژیم از روزی که اومده تا حالا شخصا خودم علیه مبارزه کردیم، این مبارزات ادامه داشته و ادامه داره. مسئله سر اینه که ما آیا میخوایم با یک تصورات ولی 47 سال گذشت آقای دکتر، 47 سال گذشت این مبارزات مدنی، 47 سال گذشت این مبارزات مدنی در تغییر رژیم تغییری نکرد. شما توجه کنید کشور آلمان شرقی با اون قدرت اقتصادی آلمان غربی پشتش بود، چند سال طول کشید تا اینکه تونست اونم شانسکی، چون شرق اروپا فرو ریخت، دولت شوروی فرو ریخت. اینجوری نیست که شما بتونید راحت هر یک حکومت رو عوض کنید. ولی مردم ایران پیشرفت کردن، مردم ایران یه جنبش هایی داشتن، نشون دادن، اومدن زن زندگی آزادی نشون داد که مردم ایران قادرن خواستهای خودشون رو به این حکومت تحمیل بکنن و این حکومت رو در وضعیتی قرار دادن. الان ببینید چند تا مسئله هست. اولا اینکه مبارزات این تصورات واهیه، تصورات واقعی نیست که آقای مهدوی فر و شما مطرح میکنید. این تصوراتیه. فکر میکنید من اگر که دلم خوش باشه که آمریکا و نمیدونم اسرائیل میان این حکومت رو میندازن برای من، این تو عمل هم دارین میبینین که واقعیت نیست، واقعیت نشده. خود اسرائیل هم از مردم ایران انتظار داشته وسط بمب انداختن برن تو خیابان تظاهرات کنن تا حکومت بیفته، ولی مردم نمیتونستن برن تو اون بمباران برن تو خیابان تظاهرات بکنن. بنابراین این تصورات رو بذاریم کنار، با واقعیت روبرو باشیم. راه حل چی آقای دکتر؟ راه حل چی؟ ببخشید وقت تقریبا رو به پایانه. راه حل چی در چی می‌بینید؟ یک رژیم خونخوار اینجا وسط، اولین رژیم خونخوار دنیا هم نیست، رژیم‌های خونخوار زیاد بودن، مردم اومدن مبارزه کردن با مبارزات خودشون، این رژیم رو لحظه به لحظه عقب نشوندن. مردم ایران باید به مبارزات مدنی خودشون ادامه. مبارزات مدنی یعنی چی؟ یعنی مبارزه میکنیم، گسترش میدیم مبارزه رو تا اون سطحی که حتی اقل خشونت رو ایجاد میکنه. اما این سطح با گسترش تعداد مردم و شرکت مردم ثابت نیست، هر لحظه میتونه بره بالاتر و تاثیرگذار باشه، کما این که بوده. دوما مسئله‌ای که هستش اینه که شرایط کشور و وضعیت سیاسی و اقتصادی و غیره و وضعیت خود جمهوری اسلامی شرایطی ایجاد کرده که این جمهوری اسلامی الان واقعیت اینه که قادر به کنترل افکار درون خودش نیست. یعنی اختلافاتی که الان اینها بین خودشون مطرح شده در مورد اینکه جنگ بکنن، چجوری بکنن، صلح کنن، چیکار نکنن، اینا خیلی شکننده است، اینا تضعیف میکنه. بنابراین مبارزات مردم به امید خدا و پیغمبر و نمیدونم نتانیاهو و آمریکا نباید بود، باید به امید خود مبارزات خود مردم بدونن جز خودشون هیچ کس دیگری نیست که به داد اونها برسه. ما باید بدونیم که فقط خودمون هستیم. اونهای دیگه اگه بتونن حتی جلوی آزادی و مبارزات ما رو هم یه زمانی میگیرن، ولی ما باید کوشش کنیم خودمون آزاد بشیم، خودمون به آزادی برسیم. با هم مبارزات مردم ایران 3 تا انقلاب بزرگ داشتن تو این قرن گذشته و موفق شدن. بله. چرا موفق نشدن؟ اینه که بنابراین ما باید تکیه کنیم بر نیروی خودمون، نیروی خود ما تعیین کننده است و بر اساس این نیرو بتونیم با جمهوری اسلامی مقابله کنیم و اون رو برداریم. فقط هم برداشتن جمهوری اسلامی هدف نیست آیه مهدوی فر که اینا بیان برای ما بردارن. هدف اینه که بعد از اون واقعا حقوق و آزادی های مردم همه رعایت بشه، همه مردم به حقوقشون برسن و آزادی و دموکراسی باشه. اگر این نشه این حرکات هیچ کدوم فایده نخواهد داشت. بله، تشکر میکنم جناب مهدوی فر. مبارزات مدنی در بسیاری از کشورها موفق شده
ولی اون مبارزات اصولا در ذات و ماهیت خودشون در کشوری مثل ایران نبودن. ایران یک کشور شیعه هست که هم متعصب هست، هم بی وجدان هست، هم بسیار بیرحمه و هم با تمام دنیا مخالفه. یعنی تنها با مردم ایران نیست، با مردمان که همسایه هم هست، با کشورهای جهان و عملیات تروریستی هم طرف هست، ولی همچنان مونده. الان همچنان مونده و الان وظیفه فقط به گردن مردم ایران افتاده که مردم جهان، آقای دکتر مهمانش میگن، اونها جمهوری اسلامی رو ول بکنن و مسئولیت تغییر فقط به گردن مردم ایرانه. فکر میکنید که این امکان پذیره؟ لطفاً یک کمی کوتاه که وقت به پایان رسیده. ببینید آقای مهرمنش، اینی که هیچ کس به فکر ما نیست در دنیا بدن، دنیا خودشون استکبارند و نتانیاهو که دستش آلوده است، نتانیاهو که غزه رو خراب کرده، ما بدبختیم، ما تنهاییم، ما هیچ کس رو نداریم. نخیر، ما میریم میگردیم تو دنیا، دوستانی پیدا میکنیم، متحدینی پیدا میکنیم، میریم مثلا به نتانیاهو میگیم به این دلیل که خامنه‌ای علیه تو بوده و خامنه‌ای علیه ما بوده، پس ما یه دشمن مشترکی داریم به اسم خامنه‌ای، پس این بمب رو الان ما بهش نیاز داریم، تو هم بهش نیاز داری که در چنین جایی فرود بیاد. ببینید، اینی که ما مردم رو ناامید بکنیم، بگیم دنیا به فکر شما نیست و ما تنهاییم و ما بدبختیم، ما 1000 سال دیگه به نتیجه نمیرسیم، اینطور نیست. ما همه دنیا رو میگردیم تا برای خودمون دوستانی پیدا میکنیم، دوستانی که وارد یک اتحادیه بشیم به خاطر اینکه دشمن مشترک داریم. و ضمن اینی که جامعه مدنی رو ما به رسمیت میشناسیم، ما فعالیت‌های مدنی رو به رسمیت میشناسیم و گفتم اینها مکمل هم دیگه است. ولی من الان نمیتونم برم مثلا به جمهوری اسلامی بگم من اومدم با این قلم، با این خودکار با تو مبارزه بکنم، تو در قبالش چی داری؟ جمهوری اسلامی میگه من در قبالش گلوله دارم، تو قلم رو بذار وسط، من با گلوله قلمتو میشکنم. خب اینجور وقتا من میرم بهش میگم تو گلوله که داری چیه؟ میگه مثلا من دوشکا دارم، دوشکا هر گلوله چقدر؟ مثلا میگه 200 گرم. من میگم میرم یه بمب 2 تنی میارم از تل‌آویو که دست بالای دست بسیار است. اگر تو برای این قلم من گلوله دوشکا داری، من برای گلوله دوشکای تو بمب سنگرشکن دارم. من دارم بمب سنگرشکن، بمب سنگرشکن من در تل‌آویو و درست شده برای اینکه روی پادگان سپاه فرود بیاد. چرا؟ چون سپاه دشمن منه، همون فرهنگی، همون معلم موقعی که میخواد حقشو بگیره، در جایی که بهش $200 حقوق میدن، $300 حقوق میدن و در مثلا قطر و کویت و عمان و کشور، حتی در عراق اینجا حقوق یک معلم 3 برابره، در قطر حقوق یک معلم 10 برابر حقوق یک معلم ایرانیه. این معلم میخواد بره فریاد بزنه حقوقشو بگیره، همون پاسدار میاد مزاحمش میشه، همون سپاه میاد مزاحمش میشه. اونجا دیگه فریاد معلم به جایی نمیرسه. اینجا من وظیفه دارم بیام توی این شبکه کلمه بنشینم بگم که آقای معلم، ارزش شما محفوظه، شما تلاشتون میکنی، ولی چون که برای فعالیت‌های مدنی ما اینها گلوله دارن، اینها چون که برای قلم من شعر گفتم، مثلا شعر الفبا گفتم، شما برید این شعر 32 بیتی رو بخونید. خب من که از اول RPG نیاوردم که، وقتی من شعر گفتم، مثنوی گفتم، منو انداختن توی زندان و توی انفرادی و در شرایط بسیار بد قرار دادن. من میرم میگردم تو دنیا، کشورها رو یکی یکی میگردم تا میرسم به نتانیاهو، میگم این خودشه، این همین کسیه که بمب سنگرشکن داره و این بمب سنگرشکنش باید بره پاسخ بده. اون کسی که منو انداخته توی انفرادی به خاطر شعر الفبا، به خاطر اینکه یک نوجوانی رفته حقشو بگیره، نوجوانی که میگه من الان بزرگ شدم، تحصیلات میخوام، ازدواج میخوام، امکانات میخوام، ماشین باید زیر پای من باشه، من ثروت من کو؟ من به عنوان یک ایرانی ثروت من کو؟ این نفتی که برمیداری، این مس و آهن و اینا رو میبری، فولاد رو میبری، طلا رو از بلوچستان میبری، پس چرا باید بچه بلوچ باید گرسنه باشه؟ من اینجا
به نمایندگی از اون کودک بلوچ یه بار دیگه از نتانیاهو میخوام که خودش آماده بکنه برای سومین مرحله و این جنگ امیدوارم بسیار هم زود باشه و کار رو تمام بکنه. با هم در کنار نتانیاهو و ترامپ هستیم و این راه ادامه دارد. متشکرم. بله تشکر میکنم. حدود 2 دقیقه وقت داریم. آقای دکتر بهمنش، آیا این جنگی رو که امریکا شروع کرد ولی وسط ناتمام گذاشت، آیا این فرصت مناسبی نبود برای اینکه به هر حال همگی کمک بکنند که باعث سرنگونی جمهوری اسلامی بشود و مردم ایران برای همیشه از شر هر گونه نظام مذهبی و ایدئولوژیک راحت بشن؟ لطفاً 1 دقیقه. همین سوال هم آقای مهدوی فر. همونجور که عرض کردم یک تصوراتیه که اشتباه. شما سیاست آمریکا رو الان و اسرائیل رو الان ملاحظه بکنید، توجه کنید که این سیاست‌های دیگه‌ای هستند. اون آرزوهایی که آقای مهدوی فر دارن و خیلی از هموطنان ما ممکن داشته باشن، اینها اشتباهه. روی اینها نمیشه حساب کرد. روی تنها چیزی که میشه حساب کرد نیروی مبارزاتی خود مردم ایرانه و باید بر اساس اون برنامه ریخت، اون رو تقویت کرد، اون رو به پیش برد و هر گونه تصور در این جهت که ما الان به خصوص شاهدشیم، با واقعیت روبرویم که ترامپ چی میخواد و آقای نتانیاهو چی میخواسته و چه جوری شده و میدونیم که عملی نشده. بازم دوباره بریم دنبال یه همچین راه حل‌های اشتباه و انحرافی است. بله تشکر میکنم. آقای مهدوی فر، شما هم بفرمایید جوابتون چی است؟ من اینی که آقای مهمنش عزیز گفتن ما با اینا آرزویی که برآورده نمیشه، ما مگه نه این که آرزو میکردیم که یعنی در واقع این بزرگترین آرزوی همه ما بود که یه روزی نگاه کنیم ببینیم خامنه‌ای کشته شده. خامنه‌ای حتی به مرگ طبیعی مرده. اگر تلویزیون اعلام میکرد که سکته کرده مرده چقدر ما خوشحالی میکردیم. ولی اینجوری که خودش بمیره و خانواده‌شان تلف بشن و اینطور با حقارت 4 ماه هم هست که نتونستن اینو ببرن چال کنن. خب این که آرزوی ما بوده اینا اینقدر تحقیر بشن. پس ما من میگم ما به 2/3 آرزومون رسیدیم، 1/3 آرزومون مونده. چرا 2/3 آرزو محقق شده 1/3 مونده؟ چون ما باید 3 تا جنگ میکردیم. 2 تا جنگشو پشت سر گذاشتیم. ما بقیه آرزومون هم در جنگ بعدی محقق خواهد شد با تلاش هممون و با پشتیبانی هممون. آقای مهمنش هم میاد پشت ما میسته و این جنگ رو حمایت میکنه. متشکرم. تمام. تشکر میکنم از شما جناب مهدوی فر و از آقای دکتر همایون مهمنش که در این برنامه همراه من بودید. به هر حال مردم ایران، آخر سر همه تغییری که در ایران باید اتفاق بیفته بستگی به شما داره. اینکه شما چه کار میکنید، تنها این کار رو میکنید، متحدینی پیدا میکنید، این بستگی به شما داره. روزگارتون خوش. خدا نگهدار. تا فرصت دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم.